بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفی و سلام علی عباده الذین اصطفی. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جهانی شارجه، خدمت همگی شما عرض ادب و احترام دارم. وقتتون بخیر باشه انشالله و در سلامتی و تندرستی کامل به سر ببرید. با شما هستیم در برنامه ندای الهی. این برنامه 68مین ندای الهی است که خداوند در سوره محمد باز آیات 33 و 34 مؤمنین رو مورد خطاب قرار میدهند و چنین میفرمایند بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله و اطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم. بله، آیات 33 و 34 سوره محمد. موضوع این آیات وجوب اطاعتی از خداوند و پیامبرش صلی الله علیه وسلم هستش و برحذر بودن از باطل شدن اعمال صالح هستش که انسان مؤمن برحذر باشه از اینکه کاری خدای نکرده، کار نادرستی انجام نده که باعث بطلان اعمال صالحه او بشه. معنی آیات، معنی کلمات آیات: ولا تبطلوا اعمالکم، یعنی هرگز کاری نکنید که ثواب اعمالتان از بین بره، همانطوری که این افراد، یعنی کسانی که کفر ورزیدند یا نفاق ورزیدند یا ریا در کارشون هست یا اذیت و آزاری به کسی رسوندن یا در کارشون منت گذاشتند، این گونه نباشید که باعث بطلان عملتون بشه. و صدوا عن سبیل الله، یعنی باعث بازداشتن اونها از راه خدا شدند، از طریق هدایت، از طریق حق شدند، یعنی کاری کردند که نذارن دیگران به حق و هدایت و اسلام بپیوندند. ثم ماتوا و هم کفار. این عام هست، به صورت عام در مورد هر کسی که بر کفر بمیرد. ثم ماتوا و هم کفار، یعنی این یک نوع بگیم تحذیر الهی است که هرگز انسان بر کفر نمیرد. سعی کنید که بر کفر انسان از دنیا نره، چون اگر انسان بر کفر از دنیا بره عاقبت بدی در انتظار اوست. اما معنی آیات: یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله و اطیعوا الرسول، ای مؤمنان از خدا و از پیامبرش اطاعت کنید. ولا تبطلوا اعمالکم، و کارهای خود را با انجام معاصی باطل مگردانید. انسان کاری بکنه که کار نادرستی انجام بده که سبب بشه کارهای خوبش از بین بره و باطل بشه. ان الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله، کسانی که کفر ورزیدند و مردمان رو از راه حق باز دارند و سپس بمیرند در حالی که کافر باشند، فلن یغفر الله لهم، هرگز خداوند ایشان را نخواهد بخشید. پس این آیه دلالت بر اینه که خداوند هرگز عمل شرک و کفر رو نمی آمرزد. ان الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم. در جای دیگری خداوند میفرماید ان الله لا یغفر ان یشرک به و یغفر ما دون ذلك لمن یشاء. خداوند
هرگز نمی آمرزد که کسی به او شرک بورزد و یغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اما گناهان دیگری برای هر کسی که خداوند بخواهد احتمال آمرزش هست، اما شرک هرگز احتمال آمرزش در اون نیست، جدالی در اون نیست. ان الله لا یغفر، هرگز نمی آمرزد، به درستی که خداوند هرگز نمی آمرزد ان یشرک به، که کسی به او شرک بورزد، شریک قرار بده برای خداوند. این درش جدالی نیست. خداوند هرگز چنین عملی رو نمی بخشد. کسی که چنین اعتقادی داشته باشد خداوند هرگز او را نمی بخشد و آمرزشی وجود نداره. اینجا باز تأکید هست ان الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم. فلن اینجا یعنی هرگز، فلن تأکید هست، فلن یغفر الله لهم، هرگز خداوند اونها را نمیبخشه تحت هیچ شرایطی. اما سبب نزول یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله، ابن ابی حاتم و محمد ابن نصر مروزی در کتاب نماز از ابی العالیه روایت کردند که گفته کان اصحاب رسول الله صلی الله علیه وسلم یرون انه لا یضر مع لا اله الا الله ذنب کما لا ینفع مع الشرک عمل. میگه اصحاب رسول خدا صلی الله علیه وسلم اعتقاد داشتند که هرگز کسی که اعتقاد داره که اعتقادی به یگانگی خدا داره اگر گناهی مرتکب بشه دیگه مشکلی نیست. لا یضر مع لا اله الا الله ذنب، یعنی انسانی که اعتقاد به یگانگی خدا داره که هیچ معبودی به حق جز الله وجود نداره، حالا هر گناهی دیگری مرتکب بشه اشکالی در اون نیست. و چنان که کسی که مشرک باشد هیچ عملی براش فایده بخش نیست. خداوند این آیات رو نازل کرد اطیعوا الله و اطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم. اینجاست که میگه اصحاب ترسیدن که گناه عمل اونها را باطل بکند. اما سبب نزول ان الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم، این آیات میگه در مورد اصحاب بدر، کسانی که از کفار کشته شدند در بدر و اونها رو در چاه انداخته بودند، این آیات نازل شده. اما مناسبت این آیه، بعد از اینکه خداوند در اول سوره حالت مشرکین رو سپس حالت منافقین رو ذکر کردند، خداوند حالت جماعتی از اهل کتاب و گروهی از اهل کتاب که بنی قریظه و بنی نضیر باشند بیان کرده که کفر ورزیدند و مانع راه خدا شده اند، ولی خداوند اونها را هدایت داد. سپس اونها حق رو بعد از شناختش ترک کردند. سپس خداوند داستان بعضی از اصحاب یا صحابه را که از قبیله بنو سعد بودند که اسلام ورزیدند و منت گذاشتند با اسلامشون بر پیامبر صلی الله علیه وسلم، ولی خداوند اونها را نهی کرد.
و بعد از اون خداوند حکم کسی که بر کفر بمیرد خداوند بیان کرده که هرگز خداوند چنین افرادی رو نمی آمرزد و این گونه افرادی که بر کفر بمیرند در دنیا و آخرت ذلیل و خوار هستند و چنین افرادی که در دنیا و آخرت ذلیل هستند هرگز لازم نیست که انسان مقابل اونها از خودش ضعف نشون بده و خودش رو ذلیل و خوار بکنه مقابل اونها، در حالی که مؤمنین در قوت و در عزت و در سربلندی هستند. اما معنی اجمالی این آیه، خداوند مؤمنان رو مورد خطاب قرار میده به اموری که باعث میشه اونها به سعادت دینی و دنیوی برسند و اون اطاعت از خداوند و اطاعت از رسول الله صلی الله علیه و سلم هست. در اون چی که خداوند امر میکند و اون چی که رسول الله صلی الله علیه و سلم امر میکند و اون چی که خداوند و پیامبرش اونها رو از معتقدات و از اقوال و اعمالی که باعث بطلان عمل اونها میشه نهی میکند و اونها را باز می‌دارد از این که کاری نکنند که باعث بطلان اعمال صالحشان بشه و باعث بشه که از ثواب اون محروم بشوند. بعد از اون خداوند حالت کفار و حال کفار رو، کسانی که سعی کردند مردمان رو از دین الهی باز بدارند، حالا به هر سببی از اسباب که باشه، سپس بر حالت کفر از این دنیا بروند قبل از اینکه توبه بکنند، این گروه هرگز خداوند اونها رو نخواهد بخشید و خداوند اونها رو مورد عذاب و عقاب قرار میده، اون عذابی که خداوند برای اونها در نظر گرفته. پس این مسئله بسیار مهمی است که ما نباید همیشه طوری باشیم که امروزه بسیاری از مسلمانان ممکنه این اعتقاد داشته باشه یا این فکر داشته باشه که ما که مسلمان هستیم چرا وضعیت ما این گونه هست و چرا کفار که مخالف دین هستن، مخالف اسلام هستن، روز به روز در ترقی و پیشرفت هستن. این مسئله خیلی واضح و روشنه، اینه که ما مسلمان نما هستیم. درسته که اونها اعتقاد باطلی دارند، ولی کفار امروزه به دستورات اسلام مو به مو عمل می کنند، ولی اعتقادشون خراب است. ما اعتقاد سالمی داریم ولی تمام کارهایی که انجام میدیم خلاف دستورات اسلام. پس مادامی که مسلمان به خودش نیاد و تغییر و تحولی در خودش به وجود نیاره و تابع دستورات دین نشه، هرگز این نصرت پیش نخواهد آمد. نگاه کنید در آیات الهی وقتی که حرف از پیروزی و نصرت میشه، خداوند مؤمنین رو میگه نه مسلمین. در آیاتی هست که خداوند میگه قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم. میگه اعراب اومدن و ادعا کردن که ما مؤمن هستیم، ما ایمان آورده ایم. خداوند به پیامبرش امر کرد که ای پیامبر بهشون بگو که لم تؤمنوا، شما ایمان نآوردید، ولکن بگید که ما تسلیم شده ایم. ولما يدخل الله، حالا هر وقت که ایمان در دلهای شما قرار گرفت و جای گرفت، اون موقع ادعای ایمان بکنید. امروزه ما مسلمان هستیم، مؤمن نیستیم و به همین خاطره که نصرت نمیاد.
خداوند و کان حقا علینا نصر المؤمنین، حق اینه که ما مؤمنان رو نصرت بدهیم. وقتی که ما مؤمن شدیم و مو به مو دستورات اسلام رو اجرا کردیم، اون موقع است که بله نصرت الهی خواهد آمد. و کذالک ننجی المؤمنین، خداوند میفرماید ما مؤمنان رو نجات خواهیم داد. فعلا ما به درجه ایمان هنوز نرسیده ایم، ما به درجه اسلام رسیده ایم و به همین خاطر که علما میگن هر مؤمنی مسلمان هست ولی هر مسلمانی مؤمن نیست. دقت کنید خیلی مهمه. هر مؤمنی مسلمان است ولی هر مسلمانی مؤمن نیست. هر کسی که ادعای اسلام بکنه این مؤمن نیست. نمیتونیم بگیم این مؤمن 100%. اسلامه، مسلمانه، ادعای اسلام داره، ادعا داره که تسلیم است ولی در حقیقت نیست. هنوز اونگونه ایمان در دلش جای نگرفته که اون اعتقاد 100% داشته باشه. پس ما اگر نصرت الهی میخواهیم باید 100% ایمان در دل ما جای بگیره، مؤمن باشیم 100%. اون چه که از این آیات میشه استنباط کرد وجوب اطاعت از خداوند و اطاعت از رسول الله صلی الله علیه و سلم هستش. هر انسان مسلمان و مؤمنی وظیفه داره که بدون چون چرا از دستورات خدا و دستورات رسول الله صلی الله علیه و سلم اطاعت کنه. زیرا اطاعت از خدا و اطاعت از رسول الله صلی الله علیه و سلم سعادت دنیا و آخرت در آن نهفته است. نمیشه که ما بگیم اطاعت از خدا میکنیم اطاعت از پیامبر نمیکنیم، یا اطاعت از پیامبر میکنیم اطاعت از خدا نمیکنیم. این درست نیست. و اطیعوا الله و اطیعوا الرسول، دیگه امکان پذیر نیست که جدا بشه. اطاعت خدا و اطاعت رسول الله با همه. وجوب تمام کردن عمل صالح، حالا چه از نماز باشه چه غیر نماز، با شروع شدن در اون و شروع کردن در اون هست و اتمام کردن اون. سوم باطل شدن عمل صالح به وسیله ریا یا فاسد کردن اون هنگام انجام اون که با برگشت از دین اسلام باشه، این باعث میشه که عمل از بین بره و باطل بشه. انشالله که خداوند به همه ما توفیق بده که مؤمن واقعی بشیم تا اینکه هرچی زودتر نصرت الهی شامل حال ما مسلمانان بشه و از این ذلت خواری در بیاییم. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما ایزان رو به خداوند بزرگ میسپارم و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.